مامان خوبی هستی؟ خب معلومه که هستی. همین الان نشستی داری در مورد فرزندپروری آگاهی میاندوزی و کسب میکنی. من میخوام چند تا نشونه بهت بگم که بفهمی چقدر مامان خوبی هستی. اولین و مهمترین نشونه اینه که چقدر گوش حرفای مخفی و پنهانی فرزندتی، چقدر از اتفاقاتو میاد بهت میگه. البته اگه یک فرزند درونگرایی داری که کلن کم صحبت میکنه و یاد شاید نگرفته، یه گزارش مختصری از روزش بده و کم حرف و کم صحبته، نشونه نیست که وای مامان بدیم الان بری قاطی کنی سر خودت و خودش و همه کس. نه، اما باید راه تعامل و گفتگو رو ایجاد کنی. برای الان نمیگم، برای 14-15 سالگی میگم، برای 18-19 سالگی میگم، اون موقعی که گیر میکنن تو تونل بلوغ. میخوام دست من و تو رو بگیرن ببرن، نه دست هر کس. اونا که ماها مثلا شاید بعضی وقت دست گوگل رو میبردیم، اینا الان یه رفیقی دارن به اسم چت جی بی تی و اگه دست اونو ببرن ما رسما باخت دادیم، بدم باخت دادیم. پس خیلی مهمه که سعی کنی زمانی رو برای تعامل این اتفاق اصلا ایجاد کنی. حالا راهکارا رو در ادامه هم خواهم گفت در آخر ویدیو، ولی الانم دارم تک تک میگم. سعی کنی یه تایمی رو در روز اختصاص بدی به حرفای روزمره، هم از خودت بگی اتفاقاتی که افتاده، نه خیلی منفی‌ها رو نگی، ولی از فرزندت هم بخوای که باهات حرف بزنه. دومین نشونه که نشون میده یه مامان ترسیدی آره منم حس کردم که یه مامان خوبی هستی اینه که سعی کنی هماهنگی ایجاد کنی. ببین اول از همه چقدر فرزندت باهات هماهنگه توی تفریح‌ها، توی فان‌ها، تو کارهایی که دوست داره و لذت میبره. اون ممکنه دوچرخه سواری دوست داشته باشه، پیاده روی دوست داشته باشه، آب‌بازی دوست داشته باشه. زمانی که تو بهش یه پیشنهاد میدی، اگه 70% قبول کرد پیشنهاد تو، یعنی باهات هماهنگه، یعنی تو بلدش شدی، تو نیازاشو خوب فهمیدی و درک کردی. پس هماهنگی رو سعی کنید حتما ایجاد بکنید. اگرم میبینی هماهنگی کمه، 30% 40%، باید یه کاری کنی که اینو برسونی به 70%. سومین نشونه که نشون میده تو یه مامان خوبی هستی، میزان و برقراری تماس عاطفی با فرزندت. یه اصطلاحی رو من دارم، خیلی دوستش دارم، این اصطلاح من نیست، اصطلاحی که من خیلی ازش استفاده میکنم، به نام اتصال عاطفی. یعنی ما باید تلاش کنیم بین ذهن و مغز و بدن خودمون و فرزندمون اتصال عاطفی برقرار کنیم، وصل شیم. از نظر کلامی، از نظر عملی، چجوری؟ نوازش کلامی، قربون صدقه رفتن، نوازش بدنی. آقا اینقدر قربون صدقه بچه‌م میرم لوس نمیشه. نه، اگه لوس شد با من. آدما هیچ وقت با قربون صدقه شنیدن لوس نمیشن. آدما زمانی بچه‌ها به خصوص لوس میشن، حتی خود ما، که به خاطر کار غلط تشویق شن، امتیازهای افراطی و اضافی بگیرن، برخلاف توانمندیشون پاداش بگیرن، این باعث لوس شدن میشه. وگرنه چه کسی از قربون صدقه شنیدن و نوازش شدن لوس شده؟ هیچ کس. نشونه بعدی هم خیلی جالبه. الان باز دوباره یه سری از شما شاید نگران شید، ناراحت شید، وای بچه من این کار نمیکنه. این که چقدر مورد لطف و عنایت و ماچ و بوسه و بغل بچه‌تون قرار میگیرین. هر چقدر بیشتر، اینم باز یه نشونه جالبه که من خیلی جاها خوندم و دیدم و خیلی بهش خودم توجه میکنم. باز این تو دخترها خیلی بیشتره. مثلا نشستی یه دفعه میاد بوست میکنه، میگه وای مامان خیلی دوستت دارم. تو پسرها کمتر دیدیم، بعضیا میگن بچه بیار، همه سختیاشه، یه بوسش. این همون بوسه است. انصافا خیلی میچسبه ها، اما خب چیزی از ارزش‌های فرزندپروری رو کم نمی‌کنه. این که اگرم این اتفاق نمیفته، خودتون بدون دلیل حتما این اتصال رو باهاشون داشته باشین. حتما اصلا نیازی نیست که حتما یه کار خوبی کرده باشه، یه اتفاق مثبتی افتاده باشه. سعی کنین بی دلیل مهر و عشق بورزید تا بی دلیل مهر و عشق بگیرید. اینم باز نکته مهمیه. یه نشونه دیگه میزانه علاقه فرزندتون به خونه است. آره، به اون فضای عاطفی که کی ایجاد کرده؟ خدا وکیلی. ستون و پایه خونه کیه؟ نمیگم فقط مامانه، اما مامان و باباست. خب یه تایمای زیادی رو باباها نیستن، واقعا سر کارن و اون زمانی که نیستن
طبیعتاً فقط مامانه که توی خونه میتونه فضای مثبتی رو ایجاد کنه. خودش خسته است، نابوده. خود من از نظر جسمی فضا نداری، ممکنه که مثلا در یک دوره عادت ماهیانه باشی، حال خوشی نداشته باشی و داری تمام تلاشتو میکنی تا 12 1 2 هم اوکی یا، ولی بعد یه دفعه ممکنه که بترکی. پس اینکه بچه چقدر خونه رو دوست داره، چه حس عاطفی به خونه داره، چه برداشتی از فضای خونه داره. خیلی اوقات بهش بگید ماما خونمون رو بکش، ببین اصلا داره اینجا تصویری یا نداره، ازش بخواین بکشه. بعد هر تصویری که کشید حالا خوشگلش کنید، استیکر بزنید، درستش کنید. من حتی انقدر برام خونه مقدسه، از نظر من هیچ جا خونه دوم نیست. مثلا میگن فلانجا خانه دومه، فلانجا خانه سومه. خونه یه دونه است. خونه همیشه یه دونه است تو ذهن بچه‌ها و باید هم یه دونه باشه، چون جای دیگه اگه جاشو بگیره دیگه جمع کردنش کار سختیه و راحت نیست طبیعتاً. همه ما فانتزیمون، من شخصا این بود مثلا مریض میشم تو مدرسه خوشحال بودم از اینکه خونم مریضم و خونم. اون روز اتفاقا داشتم مامانم میگفتم همیشه یه تشک بسیار نرم پهن میشد جلوی تلویزیون، بعد شبکه 2 روشن میشد، کارتون میدیدم، آبپرتقال برام میآوردم و خیلی فضای خوب و واقعا داره امنیت عاطفی بود. ما حتی داشتم اینو گفتم انقدر برام خونه مقدس و مهمه، برای عروسک‌های نفس خیلی اوقات خونه درست می‌کنیم. اگه یه عروسک جدیدی میاد اتاقش، یه طبقه کوچیکی قفسه، میگم این خونه‌شه مامان، حالا چیکار کنیم؟ بعد میبینم نشونه میده مامان برای خونه‌ش یه دونه فرش بذاریم، یه دونه مثلا مبل بذاریم. بعد یه بار در مورد یکی از عروسک‌های جدیدش گفت خب این مامان بابا داره. گفتم مامان ما الان فقط خودشو داریم. برام جالب بود که مامان و بابا رو کاملا یک عضوی از خونه میدونن. حتی بعضی از افراد ممکنه که فقط با یکی از والدینشون زندگی کنن، برای اونها هم خونه مقدسه، برای اونها هم باید تعریف منحصر به فرد خودش رو داشته باشه. پس این نشونه ها رو بررسی کن، بالا پایین کن، ببین کجای کاری. اگه نزدیک بهش بودی که تبریک ویژه میدم از همینجا به تو. اگه دور بودی سعی کن با استفاده از مواردی که گفتم ذره نزدیک‌تر بشی.